شخصانی که گهواره بخش بعد از بلاغت رسیدن اگر راضی نباشند چگونه جدا میشوند؟ اگر پدر و مادر این کار کرده باشد جدا شده نمیتونند. مثلا من برای مثال میگم، شما همراه با دوستان خانه شما دختر شد، خانه برادرتان جورتان بچه شد، در همون یک هفتگی یا ماهگیش یا یک سالگیش شما گفته که من همین دختر من برای عروسی به بچه دادم، او جورتان قبول کرد. اینها بعد از کلان شدن دیگر حق جدا شدن ندارن. اینها زن شوهر هستند، نه این پدر میتونه دخترش شوهر تیه، نه این بچه میتونه که گو پدرش که من وی نمیگیرم، مگر اینکه طلاقش کنند بعد جدا میشوند. تا طلاق نکنند جدا نمیشوند. زیرا این نکاح شد. پدر و مادر و بابا و ماما اگر این کار کرده باشند بعد از بلوغ اونها دیگه حق خودشون جدا کردن ندارن. اما اگر رفت و اکا کرده باشد، امکی کرده باشد، فسخ الصغیران حین بلغا او علما بالنکاح بعده، میگه فقها میتونن اونها وقتی که بالغ شود دخترچه فهمه که امکی من فلانی داده است یا اکام پدر و مادرش وفات کرد، گوید که نه من نمیگیرم، الان میتونه نگوید. اما پدر و مادر دادگی حق ندارن. بنابراین من از همه شما خواهش میکنم همین گهواره بخشان نکنیدان، زیرا امروز جامعه دیگر شده است، بچه و دخترها دیگر شدیان. شاید بعد از بالغ شدن او دختر گپی پدرش نمیگیره، یگان بچه دیگر رو دوست میدارد، شاید این بچه یگان دختر دیگر رو دوست میدارد و همین حیات اینها رو نسوزانیده میشن. اگر مبادا شده باشد تا بازم میگم بچه اگر طلاق نکند او دختر شوهر داده نمیتونه پدرش. شخصانی که گهواره بخش بعد از بلاغت رسیدن اگر راضی نباشند چگونه جدا میشوند؟ اگر پدر و مادر این کار کرده باشد جدا شده نمیتونند. مثلا من برای مثال میگم، شما همراه با دوستان خانه شما دختر شد، خانه برادرتان جورتان بچه شد، در همون یک هفتگی یا ماهگیش یا یک سالگیش شما گفته که من همین دختر من